برای دوخت دکمه نخو یا 4 لا 6 لا میکنید، هم کارتون تمیزتر هم سرعت کار میره بالا. من نخ کردن 4 لا و 8 لا رو بهتون بگم به این صورت. حالا به اندازه نخی که لازم دارید جدا نمی کنید. یه گره این فرمی میزنم که گره قشنگ ریز بشه، از توی سوزن رد بشه. ببینید به این صورت یه گره اینجوری محکم. حالا میام من میخوام 4 لا باشه، نگاه کنید این به این صورت 2 لا. ببینید به این صورت. الان یک دور اینو از توی کار برگردونید توی پایه دکمه قشنگ محکم، بعد یه گره میخوره کلا.